Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. در ویدیو گذشته ما شما تایپس آف ریلیشنشیپس خوانده بودیم. امروز در این ویدیو با ادامه درس یک موضوع دیگه است به نام کاردینالیتی کنسترینتس. در این ویدیو ما شما بحث میکنیم که کاردینالیتی کنسترینتس چی است و چی رقم ما ایره در ER دیتا مدل ایره رپرزنت کده میتونیم. صحیح؟ ما میبینیم که کاردینالیتی کنسترینتس چی است. خب ببینین مثلا یک کستومر است، ما به او یک دیتابیس دیزاین میکنیم، درست است؟ و از کستومر ما که ریکوایرمنتس میگیریم، کستومر به ما میگه که مثلا اینجا دو انتیتیز است. صحیح؟ این انتیتیز که هر چیز باشه، یک به نام A است و یک به نام B است. در بین دو انتیتیز این رقم یک ریلیشنشیپ وجود داره، یعنی نظر به ریکوایرمنتس یا نظر به مو چیزی که یوزر ضرورت داره، درست است؟ نظر به او ما باید دیتابیس رو دیزاین کنیم، درست است؟ آلی کلاینت یا کستمر به ما میگه که یک انستنس انتیتی کلاس A، یک انستنس انتیتی کلاس A مربوط مثلا مینی انستنسز انتیتی کلاس B میشه و یک انستنس انتیتی کلاس B مربوط یک انستنس انتیتی کلاس A میشه. صحیح؟ ایره ما شما چی میگیم؟ کاردینالیتی میگیم که مینیمم نمبر انستنسز B چند است. یعنی مثلا اگر یک انستنس انتیتی A مینیمم چند انستنسز د B داشته میتونه، یعنی چند انستنسز د ای داشته میتونه و مکسیمم چند د ای داشته میتونه. مثلا ما میگیم که یک انستنس انتیتی A صحیح مینیمم ات لیست باید یک انستنس د انتیتی B داشته باشه و مکسیمم شاید مینی داشته باشه. و همین ترتیب ما گفته میتونیم که یک انستنس انتیتی A مینیمم باید یک داشته باشه و مکسیمم هم باید یک داشته باشه. ببینین ما اینجا باز شرایط چی کردیم؟ اپلای کردیم که یک انستنس انتیتی A باید د B چند انستنسز داشته باشه، اعظمی چند انستنسز داشته باشه و مینیمم چند انستنسز داشته باشه. به همین ترتیب اگر ما بگوییم که یک انستنس انتیتی B باید مینیمم د A چند انستنسز داشته باشه و مکسیمم د A چند انستنسز داشته باشه. این را ما شما چی میگیم؟ کاردینالیتیز میگیم. صحیح؟ اگر تعریفش بگیم، ما گفته میتونیم که number of instances of an entity class B، number of instances صحیح of entity class B that can be associated with a single instance of an entity class A. یعنی یک انستنس entity class A با چند انستنسز entity class B associate شده میتونه، درست است؟ و این وایس ورسا، یعنی از ما شما باید این ریلیشنشیپ از هر دو طرف ببینیم، درست است؟ let's say ما یک امی تعریف از توسط یک اگزامپل براتون چی میکنیم، میخوایم که کمی روشن شود. let's say for example ما شما اینجا let's say یک دو انتیتیز داریم A که است for example this is one entity type and this is another entity type، درست است؟ این ما میگیم project، درست است؟ this is project. یا ما چی اوپن میکنیم؟ paint اوپن میکنیم، درست است؟ ms paint. خب let's say for example this is one entity type and this is another entity type، درست است؟ و let's say که E employees صحیح. so this is employee and this is for example project صحیح. so یک entity type employees و یک entity type project است، درست است؟ خب
و در بین اینا یک ریلیشنشیپ وجود داره. let's say they are having some relationship, right? okay. so اینجا ما کاردینالیتی را براتون تشریح میکنیم که کاردینالیتی یعنی چی. درست است؟ خب کاردینالیتی میگه که یک انستنس entity type A، say entity type A employee است و entity type B project است. صحیح؟ so یک انستنس entity type A maximum اعظمی حد باید چند entity instances the B داشته باشه. maximum. صحیح؟ so یک maximum است max. صحیح؟ و یک چی است minimum است. صحیح؟ سو وقتی که ما میگیم که کاردینالیتی در بین ای چی است، سو ما میگیم که کاردینالیتی constraint specify the number of instances of one entity that can be associated with each instance of another entity. صحیح؟ یعنی یک انستنس entity type A در بی چند instances می داشته باشه. صحیح؟ حالا اگر ما بگوییم که یک انستنس entity type employee در بی باید فقط یک انستنس داشته باشه. اینجا ما number of instances تعیین کردیم، با این معنی که ما کاردینالیتی تعیین کردیم. درست است؟ اگر ما میگیم که مکسیمم هم باید یک باشه و مینیمم هم باید یک باشه، یعنی مکسیمم چند اعظمی حد در چند پروژکتس کار کرده میتونه. so this is called maximum. و ما میگیم که at least باید در چند پروژکتس کار بکنه، ایره میگه مینیمم. درست است؟ so cardinalities مختلف تایپس داره، او را ما شما میبینیم. درست است؟ حالا مثلا اگر از این طرف بگوییم که یک انستنس entity type B صحیح which is project چند یا مربوط چند انستنسز entity type A می باشه، یعنی با چند انستنسز employee ای related می باشه. اگر ما میگیم که ای با منی میشه، منی ای باید منی انستنسز اینجا داشته باشه. صحیح؟ سو باز میایه که مکسیمم چند باشه یعنی و مینیمم چند باشه. اگر ما میگیم که مینیمم باید 1 باشه و مکسیمم میشه که ایچی باشه منی باشه. سو اینجا ما ببینید کاردینالیتی را دیفاین کردیم که مینیمم کاردینالیتی یعنی مینیمم باید یک انستنس پروژکت چند مربوط چند انستنسز امپلوی باشه مینیمم. اینجا ما مینیمم کاردینالیتی را دیفاین کردیم. و اگر مکسیمم میگیم که باید مکسیمم چند انستنسز داشته باشه، اینجا باز ما چی کردیم؟ مکسیمم کاردینالیتی را دیفاین کردیم. درست است؟ so this is called cardinality, right? یک دفعه ما باز براتون تعریفش میگیم که cardinality چی است. صحیح؟ so cardinality constraint اگر اینجا ببینیم cardinality constraint specifies یعنی تعیین میکنه the number of instances of one entity مثلا A that can be associated یا که رابطه داشته باشه with each instance of the other entity. صحیح؟ so چند instances یک entity با چند instances دیگه entity رابطه داره، اینا ما چی میگیم؟ cardinality میگیم یا cardinalities میگیم. صحیح؟ cardinality constraint میگیم اینا. درست است؟ all symbolsش میبینیم که چطور ای cardinality یعنی ما ایرا represent کده میتونیم با سیمبل. صحیح؟ so اگر سیمبل کاردینالیتی سرکل باشه ای رقم مثلا let's say ما میگیم که اینجا صحیح و مثلا اینجا هم ای رقم باشه. so ببینین it means 0 this means 0 صحیح و ماکسیمم و مینیمم شما پسند میبینیم. و اگر مثلا یک خط باشه it means 1 درست است
و اگر مثلا این رقم یک سیمبل باشه، این رقم it means many, right? So a circle means 0, a line means 1, and a cross foot symbol یا this symbol means many. درست است؟ سو این سه سمبل است که از توسط ای ما میتونیم که کاردینالیتی را اسپسیفای کنیم. درست است؟ حالا ما میبینیم که ما چند نوع کاردینالیتیز داریم. صحیح؟ سو مکسیمم کاردینالیتی. Maximum cardinality is the maximum number of instances of one entity class that can be associated with a single instance of an entity class A and vice versa. Okay, so this is maximum cardinality. چی معنی داره؟ Let me clean this and I will explain it to you. Let's say ما اینجا یک دو entities types داریم. یک as for example let's say this is student and for example this is course. So یک entity instance یک entity type student است و دیگه entity type course است. دباینی ای ما maximum cardinality میگیم که maximum cardinality باید اینجا چی باشه؟ درست است؟ So this is the relationship symbol. خب حالا ما میگیم که یک instance student یعنی یک instance student the course با چند instances associated می باشه. مثلا اینجا اگر relationship study باشه چی باشه؟ study. So one student صحیح maximum چند چی می داشته باشه instances. So میگیم که it can have many instances. So ببینین که اینجا maximum cardinality چی شد؟ many instances. صحیح؟ یعنی ما شما در یک دو سه ای رقم تعیین نمی کنیم. maximum cardinality یا 1 می باشه یا چی می باشه؟ many می باشه. یعنی این رقم تعیین نمی کنیم که 4 5 6 7. صحیح؟ many که شد یعنی از یک که زیاد شد او چی است؟ many است. درست است؟ سو ببینین یک استودنت چند کورسز خوانده میتونه؟ مکسیمم مینی کورسز خوانده میتونه. درست است؟ سو وی هاف دیفاینed که اینجا maximum cardinality است. This is maximum cardinality. This is maximum cardinality. یعنی یک انستنس entity class student میتونه که چندین instances maximum چندین instances کورس داشته باشه. صحیح؟ So the maximum number of instances of one entity that can be associated with each instance of another entity is known as maximum cardinality. صحیح؟ So ये हम maximum cardinality तारीफ करें. خب به همین شکل یک کورس یک instance کورس associated با چند یا maximum اعظمی حد با چند students یعنی یک کورس خوانده میتونه ما میگیم که maximum mini students را خوانده میتونه. سو اینجا ببینین اینجا هم maximum cardinality چی شد؟ mini شد. So this is maximum cardinality. درست است؟ خب let's say for example یک example دیگه ما براتون میتیم. let's say اینجا ما شما یک چی داریم ایره ما پاک میکنیم کنترل زد میشه خب let's say for example اینجا student نیست یک entity type است for example let's say ای student است و ایره ما چینج میکنیم ایره ما مثلا book میگیم. صحیح؟ ایره ما چی میگیم؟ book. Well, let's say this is some library management system. Says
and book. اوکی خب در بین student و book آل ما میخوایم که چی داشته باشیم؟ relationship. let's say for example relationship در بین اینا که است that is borrow سیست borrow. یعنی وقتی که شما از لایبرری یک کتاب میگیرین we call that borrow pronounce میشه borrow but this is the relationship borrow. خب let's say for example آل ما میبینیم که یک instance entity class student maximum چند کتابا را بارو کده میتونه. مثلا وقتی که یک student در لایبرری میره چند maximum چند کتابا را گرفته میتونه از لایبرری مینی گرفته میتونه. صحیح؟ سو ما میگیم که مینی گرفته که میتونه it means که maximum cardinality چی است؟ many است. درست است؟ خب یک کتاب است، مثلا یک کتاب است اینجا book 1 let's say B1 با نام B1 یک کتاب است. سو ایره در یک وقت maximum چند students ایره بارو کده میتونه. سو با چندین student خو یک کتاب داده نمیشه نه. maximum ایره چند students گرفته میتونه؟ maximum ایره فقط یک student گرفته میتونه. سو ببینین که اینجا maximum cardinality آلی چی شد؟ 1 شد. ایره ما چی میگیم؟ maximum cardinality میگیم که یک instance entity class let's say book در یک دیگه entity class چند instances یا مربوطی چند instances شده میتونه. یعنی یو entity instance ده یو class په یو بل entity class کې د څو entity instances سره رابطه لرلی شي. صحیح ده؟ دې ته مونږ څه وایو؟ maximum cardinality. یعنی maximum د څو instances سره رابطه لرلی شي. سو اگر اینجا maximum ما بگویم که یک instance book maximum با یک student رابطه می داشته باشه سو ما ایره میگیم که maximum cardinality اینجا چی است؟ اینجا maximum cardinality 1 است. و اگر بگویم که یک instance student در book maximum چندین instances شاید داشته باشه سو ایره ما چی میگیم؟ باز many. صحیح؟ و maximum cardinality ازی چی است؟ many است. صحیح؟ so this is the max cardinality. So the maximum number of instances of an entity class B that can be associated with a single instance of an entity class A and vice versa. So it's vice versa by mana kazi taraf بخوانیم که the maximum number of instances of entity class A that can be associated with a single instance of entity class B. درست است؟ So we call it maximum cardinality. درست است؟ And then we have the minimum cardinality. So the minimum number of instances of an entity class B that can be associated with a single instance of an entity class A. درست است؟ خب حالا میایم اینجا مثلا این ریلیشنشیپ ما گفتیم که maximum cardinality ای که است many است و از این که است چی است؟ maximum cardinality 1 است. خب ببینید حالا اینجا ما میگیم که خب یک student با مینیمم یعنی مینیمم چند کتابا را از لایبرری گرفته میتونه. مینیمم اینجا سایکو شرط نیست که یک student حتما از لایبرری باید کتاب بگیره. مینیمم باید مثلا یک کتاب بگیره. این چیز شرط در لایبرری نمی باشه. مثلا شما students هستین، از شما شاید تا حالی در یک سال یک و نیم سال هیچ کس از لایبرری مثلا یا مثلا یک استودنت است که هیچ کتاب از لایبرری گرفته نباشه. سو ببینین که اینجا او شرط وجود نداره که مینیمم باید استودنتس چند کتابا را بگیره. سو وقتی که شرط نباشه مینیمم یعنی شرط نباشه باز او چی می باشه؟ زیرو. که مینیمم کاردینالیتیز اینجا چیست؟ زیرو. مثلا یک استودنت است اینجا سارا is a student و وقتی که ما در دیتابیس دیدیم سارا هیچ کتاب از لایبرری نگرفته. سو it is fine. ای به این معنی که مینیمم کاردینالیتی اینجا چی است؟
زیرو است. این شرط نیست که باید student یک کتاب بگیره. این شرط نیست. So that is why minimum cardinality is 0. صحیح؟ و به امی ترتیب اگر یک کتاب باشه اینجا، اگر اینجا چی باشه؟ کتاب باشه. Let's say B1 is a book. آیا ضروری است که این کتاب B1 حتما باید یک student بارو کنه یا از لایبرری بگیره؟ این چیز خود ضروری نیست. این شرط نیست. صحیح؟ So minimum اینجا هم باز چی میشه؟ 0. یعنی یک کتاب شاید مربوط هیچ student نباشه، یعنی هیچ student او را از لایبرری گرفته نباشه. مثلا یک کتاب است به نام P1 programming، یک کتاب است for example. صحیح؟ یا programming with C++ یک کتاب است. درست است؟ آلی اینجا کتاب است خب هیچ student او را گرفته نگرفته. درست است؟ از لایبرری نگرفته، هیچ student نگرفته. مینیمم هیچ student او را نگرفته، یا گرفته نمیتونه یا ضروری نیست که بگیره. صحیح؟ سو مینیمم کاردینالیتی اینجا چی است؟ 0. و ما اگر بگوییم که یک کتاب است programming with C++، مکسیمم چند students ایره از لایبرری گرفته میتونه. سو ما میگیم که یک کتاب مکسیمم یک student از ایره از لایبرری گرفته میتونه. سو باز اینجا مکسیمم کاردینالیتی چی شد؟ 1. و مینیمم کاردینالیتی چی شد؟ 0. صحیح؟ به همین ترتیب اگر از این طرف بگوییم که یک student است در یک وقت چندین کتاب را از لایبرری گرفته میتونه؟ منی. یا مکسیمم چند کتاب را گرفته میتونه؟ منی. صحیح؟ So we can see that this is the maximum cardinality. And از این طرف اگر بگوییم که یک کتاب است maximum ایره چند students گرفته میتونه؟ so we can say 1. so اینجا maximum cardinality 1 است و اینجا maximum cardinality many. اینجا minimum cardinality 0 است و اینجا هم minimum cardinality 0 است. درست است؟ so I hope که براتون clear باشه. then slides examples we will see it, right? خب اینجا بازی دیگه چی است؟ types است part از cardinality. صحیح؟ که optional cardinality چی را میگه؟ صحیح؟ optional cardinality. so اگر maximum cardinality چی باشه؟ if the maximum cardinality is 0 so optional 1 cardinality. the optional 1 cardinality minimum چی می باشه؟ 0 می باشه و maximum چی می باشه؟ 1 می باشه. و the optional mini cardinality minimum چی می باشه؟ 0 و maximum چی می باشه؟ many می باشه. اینجا ما از توسط examples براتون خوب تشریح میشه. مثلا اگر دایی ببینیم، خب دایی ببینیم که در بین student و book یک ریلیشنشیپ وجود داره. صحیح؟ دایی اگر ببینیم maximum cardinality اینجا 1 است. ببینیم که یک خط وجود داره maximum cardinality و اینجا maximum cardinality چی است؟ many است. صحیح؟ so now this relationship is 1 to many optional. 1 to many optional. so 1 to many optional 1 cardinality چی معنی؟ که در او minimum 0 باشه. so that is optional cardinality. that is optional cardinality. و اگر max 1 باشه so we call it optional 1 cardinality. so اینجا ببینین که اینجا maximum چی است؟ many است و اینجا maximum چی است؟ 1 است. so we say that 1 to many optional. صحیح؟ اگر minimum 0 باشه so او باز ریلیشنشیپ چی است؟ optional است. درست است؟ خب و اگر مثلا اینجا minimum 0 باشه و maximum many باشه so that is 1 to many optional. 1 to many optional. درست است؟ خب به همین ترتیب mandatory 1 cardinality چی را میگه؟ که در او minimum چی باشه؟ 1 و maximum هم چی باشه؟ 1. یعنی هر دو cardinalities 1 باشه او را باز ما چی میگیم؟ mandatory 1 cardinality. و اگر minimum 1 باشه و maximum many باشه then we call it mandatory
many cardinality. صحیح مثلا در این example اگر ما ببینیم صحیح ببینین که employee با پروژکت رابطه داره درست است. خب اینجا maximum cardinality اینجا چی است؟ many و اینجا maximum cardinality چی است؟ 1 صحیح. سو ببینین که ای many to 1 mandatory است. یعنی هدف از این چی است؟ ببینین که از هدف از این اگزامپل چی است؟ هدف از این اگزامپل ای است. ما براتون اینجا تشریح میکنیم. سو اینجا ما پاک میکنیم کنترل زد. خب یک با نام چی است؟ امپلوی و ای با نام چی است؟ پروژکت درست است. و این ریلیشنشیپش هم ما میبینیم. So many optional and one mandatory. پنسل از اینجا میگیرم صحیح است. many optional and one mandatory. خب ببینین که اینجا اصلا موضوع چی است؟ اینجا ای ریپرزنت که ما کردیم اینجا مثلا ما از چی هدف گرفته میتونیم درست است. خب ببینین از این طرف اگر بخوانیم ای چی معنی داره که یک امپلوی یک انستنس امپلوی اگر یک نفر امپلوی است او مکسیمم در چند پروژکت کار کرده میتونه؟ در یک پروژکت. اینجا ببینین مکسیمم کاردینالیتی چی است؟ 1 است. صحیح. سو مکسیمم اسوسییتد با چند پروژکتس می باشه؟ only and only one project. و اگر ما میگیم که یک امپلوی مینیمم باید در چند پروژکت کار بکنه اینجا هم چی است؟ 1. یعنی یک کسی که در یک پروژکت نباشه او امپلوی نیست. درست است. مثلا اگر مثلا پانتون در نظر بگیریم let's say پانتونی ما شما صحیح. let's say for example اینجا یک entity است با نام teacher صحیح and it has a relationship with department. It has a relationship with department. خب اینجا ما میگیم که یک تیچر مکسیمم در چند دیپارتمنت کار کرده میتونه؟ ما میگیم که مکسیمم او در یک دیپارتمنت کار کرده میتونه. یعنی مکسیمم او مربوط یک دیپارتمنت میشه. در چندین دیپارتمنت یک تیچر مربوط چندین دیپارتمنت نمی باشه. درست است. و ما میگیم که یک تیچر حداقل صحیح at least minimum باید در چند دیپارتمنت باشه. صحیح. یک کسی که تیچر باشه او باید حتما در یک دیپارتمنت باشه. سو اینجا مینیمم کاردینالیتی هم چی شد؟ 1 شد. صحیح. سو ما یک کنسترینت لاگو کردیم، یک کنسترینت اپلای کردیم که یک انستنس یک انتیتی کلاس باید مکسیمم با چند انستنسز یک انتیتی کلاس دیگه مربوط باشه و مینیمم با چند انستنسز یک انتیتی کلاس مربوط باشه. سو مکسیمم با یک است و مینیمم هم باید با یک اتلیست باشه. درست است. let's say for example حالا از این طرف اگر ببینیم این اگزامپل از پروژکت که یک انستنس پروژکت مکسیمم چند امپلویز داشته میتونه؟ سو منی. شاید در یک پروژکت منی امپلویز باشه و مینیمم در یک پروژکت چند امپلویز شده میتونه. سو اینجا در این ریلیشنشیپ چی است؟ مینیمم کاردینالیتی 0. یعنی یک پروژکت نو ایجاد شده. let's say نو پروژکت اوپن کردیم فعلا در او هیچ امپلوی نیست. پسان شاید در او امپلوی بیایه. صحیح. یک پروژکت است نیو کرییت شده و در او ما فعلا امپلوی اد نکردیم. سو شاید در یک پروژکت هیچ امپلوی
نباشه مینیمم شاید دو صفر باشه مینیمم سیس و مکسیمم شاید دو مینی باشه و اگر یک کس امپلایی است او باید حتما در یک پروژکت باشه او امپلایی است اگر در پروژکت نباشه او امپلایی نیست به همین ترتیب مثلا اینجا ببینید در این اگزامپل که یک انستنس دیپارتمنت مکسیمم چند टीचर्स داشته میتونه سو ببینین که این مینی टीचर्स داشته میتونه در دیپارتمنت شما مینی टीचर्स وجود داره و یک دیپارتمنت است مثلا let's say information system یک دیپارتمنت است ای هیچ टीचर نداره فعلا دو هیچ टीचर دو دیپارتمنت وجود نداره دیپارتمنت از IS دیپارتمنت از ولی دو کدام टीचर نیست سو مینیمم بازیجا چی میایه زیرو میایه and we call it many to one ببینید many to one اگر ایجا minimum 1 باشه او mandatory میشه اگر ایجا minimum 0 باشه بازو چی است optional صحیح یعنی فرق optional و mandatory ما چطور میکنیم که ما شما minimum cardinality یک entity type میبینیم که اگر minimum cardinality او 1 باشه so that is mandatory اگر minimum cardinality او 0 باشه that is optional درست است و optional چی معنی صحیح که optional به این معنی که it shows that the minimum cardinality of one instance which is student is 0 and the maximum is also here many it is many right sorry ایجا ایکی است maximum 1 است و minimum چی است 0 صحیح so ایچی معنی it shows that there can be zero or many students صحیح or many students or many instances of students associated with a book right so the minimum cardinality of book is 0 here says and maximum is many it means that one student can borrow 0 or many books یا ایمان داره که یک کتاب شاید هیچ students نگیره یا هیچ student ایرا بورو نکنه و ایجا ایمان داره که هیچ student یک کتاب بورو نکنه صحیح سو وایس ورسا شما ایرا میخوانیم optional است ایجا constraint optional است که یک student شاید چندین کتاب را بگیره یا هیچ کتاب نگیره از این طرف اگر ببینیم یک کتاب شاید یک student بگیره یا شاید هیچ student را نگیره صحیح سو ایجا optional به این معنی است که option شما دارین یا میگیرین یا نمیگیرین ایجا باز option نیست mandatory است ضروری است که کسی که امپلوی است او حتما باید در یک پروژکت کار بکنه و اگر نمیکنه او باز امپلوی نیست یعنی ایجا association at least با یک instance ضروری است که یک instance employee must be associated with one instance of project صحیح باز ایجا ای چیز constraint ضروری نیست که در یک پروژکت شاید هیچ امپلوی نباشه that is optional right so از این طرف optional است so now اگر از این طرف ما میخوایم many to one mandatory صحیح and here student و course many to many optional یعنی یک student شاید چندین کورسز بخونه یا هیچ کورس نخونه یک کورس شاید چندین students بخونه یا هیچ کورس یا هیچ student نخونه درست است مثلا اینجا ما دیپارتمنت داریم IS دیپارتمنت یا کورس است انفورمیشن سیستم یا کورس است این کورس شاید چندین student بخونه یا هیچ student نخونه شاید چندین students بخونه یا شاید هیچ student نخونه سو ببینین که this is optional صحیح and here اگر ببینیم یک student صحیح maximum چند هابیز داده میتونه 1 and minimum شاید هیچ هابی نداشته باشه so many to one optional this is many to one optional right
So I hope ki ای براتون clear باشه and I will share some pictures with you in the groups in the WhatsApp groups and شما باید بگوین که ماکسیموم و مینیموم کاردینالیتیز ای مختلف ریلیشنشیپ ما براتون سن میکنیم از او را بگوین که چیست و تشریح هم کنین که هدف از ای چی بود. صحیح. سو بازم اگر این موضوع براتون کلیر نباشه کدام سوال داشته باشین so you're most welcome to ask the questions.